سرخط خبرها. هشدار وزیر بهداشت ایران در آستانه اعمال محدودیت‌های تازه کرونا. در دو هفته آینده اگر غفلت شود، شمار مرگ‌های روزانه از 1000 نفر خواهد گذشت. جزئیات تازه اکبر طبری از نحوه بازداشتش. متهم ردیو اول پرونده فساد در قوه قضاییه میگوید در خانه صادق لاریجانی دستگیر شده. همزمان با افزایش خشونت‌ها، آمریکا برای کاهش شمار سربازانش در افغانستان آماده می‌شود. و برای اولین بار 30 زن در ولایت فاریاب افغانستان گواهینامه رانندگی گرفتند. سلام، خوش آمدید به این بخش خبر از تلویزیون فارسی بی بی سی. در آستانه تعطیلی 2 هفته‌ای در بسیاری از شهرهای ایران، بسیاری از شهروندان نگران درآمد خود هستند. در نبود بسته‌های حمایتی مناسب، دوگانه معیشت و کرونا که دولت پیشتر درباره آن هشدار داده بود، حالا به واقعیتی در زندگی بسیاری از ایرانیان تبدیل شده. در همین حال آمار مرگ و میر ناشی از کرونا اوج بی‌سابقه‌ای گرفته. سعید نمکی وزیر بهداشت هشدار داده که اگر بیشتر از این غفلت شود، آمار روزانه جانباختگان ممکن است 4 رقمی شود. پرهام قبادی گزارش می‌دهد. 1 کیلو چیزامو نفروشم شب درستم. من الان راضیم شاید کرونا بگیرم خب، ولی راضی نیستم خانوادن تو عذاب باشن. نمیشه سفره مردم بدون نون باشه که مخصوصا کسب نان یا حفظ جان، مخمصه مرگباری که بسیاری از ایرانی ها را این روزها گرفتار کرده. در آستانه تعطیلی 2 هفته‌ای که از 4 روز دیگر شروع می شود، مردم کوچه و بازار نگران سفره های خالیشان هستند. 1400 حقوق شوهرمه. خب من چی کار کنم تو این سرما؟ با این وضع میام اینجا میشینم. اگه نشینم چی کار کنم؟ از کجا خرجم در بیارم؟ خب اینجا میشینم، مجبورم. الان یا دیابتی هستم، خب قلب ناراحتی قلبی هم دارم. اگه مجبور نباشم نمیام اینجا بشینم آقا. هیچ وقت نمیام اینجا. ماشاءالله انقدر گرونی هم هست. گرونی زیاد. والله اون نمیمونه اصلا. روزانه بیش از 400 نفر جانشان را در اثر کرونا از دست میدهند. در کشوری که وخیمترین وضعیت را در تمام خاورمیانه دارد. متاسفانه طی 24 ساعت گذشته 482 نفر از هموطنان عزیزمون رو در اثر ابتلا به کووید 19 از دست دادیم. البته مقام‌های بهداشتی ایران میگویند آمار واقعی جانباختگان 2 تا 3 برابر آمار رسمی است. مسئولان آمار بالای مرگ و میر ناشی از کرونا را گردن مردم میاندازند که دستورالعمل‌های بهداشتی را رعایت نمی‌کنند. ما هم فاصله گذاری رو با تعطیلی‌های گسترده داریم به نوعی فاصله گذاری اجباری می‌ریم که ما امیدوار بودیم این فاصله گذاری‌ها با رعایت مردم به حالت داوطلبانه صورت بگیره، ولی ناچار از این تعطیلی‌ها هرچند بار اقتصادی زیادی هم بر عهده جامعه خواهد گذاشت، ناچار به این تصمیم گیری بودیم. وزیر کشور که حالا به عنوان فرمانده قرارگاه ستاد ملی مبارزه با کرونا منصوب شده، میگوید اداره ها در مناطق قرمز با 1/3 نیرو فعالیت خواهند کرد. اداراتی که در کار ضروری هستند به اصطلاح کامل میتونم بگم، اداراتی که به هر حال بقیه ادارات بله با 1/3 تا 1/3، چون بعضیا زیر 1/3 میتونن کار انجام بدن. ایران گام هایی در راستای مبارزه با کرونا برداشته، از تلاش برای ساخت واکسن تا آنطور که مقام های رسمی گفتند تولید کیت های هوشمند تشخیص سریع کرونا. وضعیت رقابتی این سرعت عمل کمتر از 20 دقیقه در واقع تست مشخص میشه. دوم میزان بالای حدت تشخیصی که بالای 85% در واقع از نظر اختصاصی بودن و حساسیت تست بالا هست. سومی که نیاز به تکنولوژی پیچیده نداره، در هر اقصی نقاط کشور قابل انجامه. دولت کارنامه خود را قابل قبول میداند. اسحاق جهانگیری معاون اول رئیس جمهوری ایران گفته مسئولان اقتصادی کشور عملکرد خوبی داشتند و نمونه ای هم آورده. گفته وام 1,000,000 تومانی بدون مراجعه به بانک یک شاهکار در نظام بانکی بوده. تعطیلی‌ها در کشورهای دیگر معمولاً همراه با کمک‌های دولتی و بسته‌های حمایتی است. در ایران اما فقط وام‌هایی که پس گرفته می‌شوند.
تحریم‌های آمریکا کمر اقتصاد این کشور را که درآمدش وابسته به نفت است شکسته. دولت میگوید توان بیش از این را ندارد. کارزار فشار حداکثری که قرار بود بلند پروازی‌های منطقه‌ای ایران را محدود کند، حالا مستقیم بر معیشت مردم در بحبوحه همه‌گیری کرونا تاثیر گذاشته. سعید نمکی وزیر بهداشت ایران هشدار داده میزان مرگ و میر روزانه ممکن است 4 رقمی شود. او گفته می‌داند وقتی محل کسب و کار خانواده‌ای را ببندند یعنی چه، چون چندین سال در سازمان برنامه و بودجه کار کرده. اما این حرف‌ها بعید است از نگرانی مردم کم کند. بنزین و گرون کرد، به من معیشتی نداد اصلا. انتخابی بین معیشت یا ابتلا به ویروسی کشنده. پرهام قبادی، بی بی سی. دکتر مازیار صدری، پزشک و متخصص مراقبت‌های ویژه از لندن با ما هستند. آقای دکتر صدری، چقدر این محدودیت‌های جدیدی که اعلام کرده دولت میتونه مؤثر باشه برای جلوگیری از شیوع بیشتر کرونا؟ درود بر شما. بسیار خوب، بالینو به فان لیک گرفت دو هفته. مسلماً تا حدی فشار از مرکز درمانی ایران رو خواهد کاست این فشار رو، ولی امیدوار بودم کمی بیشتر از این باشه، حدود شاید 4 هفته. میدونیم که مشکلات معیشتی مردم در این وسط خب در بین هست و اینکه چقدر میتونن حمایت بشن. بر اساس آماری که امروز وجود داره، حدود 5700 بیمار کووید 19 در ایران در وضعیت بحرانی قرار دارن که خب آمار بسیار بالایی است. از نظر مرگ و میر ما تقریبا در جایگاه اول یا دوم دنیا هستیم و از نظر تخت‌های مراقبت‌های ویژه الان با در مقایسه با کشورهای بسیار بزرگ مثل هند یا آمریکا و برزیل، ما بعد از این 3 کشور در رده 4 از نظر تعداد تخت‌های بیمارانی که در تخت‌های آی سی یو بستری هستند مواجه هستیم باش، و این خب متاسفانه آمار دردناکی است. یکی از انتقادهایی که به دولت هست اینه که باید خیلی زودتر این محدودیت‌ها اعمال می‌شد. خب همیشه ما در تمام برنامه‌ها گفتیم که بایستی چنین مسائلی خیلی خیلی زودتر هم انجام می شده و می دونستیم که شیوع بیماری رو میشه با بستن کارهایی که ضروری نیستند تا حدی محدود کرد. در این حال می دونیم که وضعیت معیشتی مردم چگونه هست و تا همین حد هم که به هر حال تا حدی این قبول شده و انجام شده، باز باید به فال نیک گره. ولی من توصیه میکنم اقلا این اگر به مدت 4 هفته انجام بگیره میتونه فشار زیادی رو از مراکز درمانی ایران بکاهه، چون ما میدونیم الان مشکلی که ما داریم بیمارانی هستن که بدحال هستن و ما ظرفیت درمانی برای اون بیماران بسیار بدحال نداریم و ضمن این که پرسنل درمانی ما بسیار فرسوده و خسته هستن. یکی از مسائلی که هست اینه که الان این محدودیتایی که اعمال شده خیلی کامل نیستن، مثلا اداره ها هنوز باز هستن یا محدودیت های رفت و آمد بین شهرها فقط شب ها اعمال میشن. چقدر اصلا چنین محدودیت هایی پشتش یک در واقع فکری شده، چقدر مؤثر این که به این صورت بخوان محدودیت انجام بدن؟ مسلم میدونیم که اگر که محدودیت ها هرچه شدیدتر اعمال بشه ما تعداد بیماران کمتری خواهیم داشت. کاهش ساعات یا کاهش مدت زمان هر چیز شاید به تراکم بیشتر مردم بیانجامه و این باعث بشه که حتی برخورد مردم با بیماری بیشتر بشه و این اصلا توصیه نمیشه. مهمتر این هستش که ما تا جایی که امکان داره، تا جایی میتونیم از تمامی تماس انسان‌ها با یکدیگر بکنیم. ممنونم ازتون دکتر مازیار صدری. به گزارش روزنامه نیویورک تایمز، دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا هفته گذشته مشغول بررسی امکان حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران بوده. این نشریه به نقل از مقام‌های آمریکایی نوشته چند مقام ارشد درباره پیامدهای این اقدام در هفته‌های پایانی دولت آقای ترامپ به او هشدار دادند. به نوشته نیویورک تایمز احتمالاً هدف حمله مورد نظر آقای ترامپ تأسیسات نتنز بوده. سخنگوی دولت ایران در واکنش به این گزارش گفته که پاسخ تهران به تهدید تأسیسات اتمی کوبنده خواهد بود.
نمایندگان مجلس در ایران طرح الزام دولت به پرداخت یارانه کالاهای اساسی به 60 میلیون نفر را اصلاح کردند. شورای نگهبان این طرح را پیشتر به دلیل بار مالی که بر دوش دولت می‌گذاشت رد کرده بود. دولت اما می‌گوید که این طرح تورم‌زاست. جزئیات بیشتر در گزارشی از فرنوش امیرشاهی. پولی نیست که کناری بوده باشه ما بگیم این پولو بردارید شما در اینجا هزینه کنید. همه مشکل بر سر پول است. تامین منابع مالی برای اجرای مصوبه طرح تامین کالاهای اساسی برای 60 میلیون ایرانی. حالا مجلس میگوید مشکل را برطرف کرده. دولت محترم برای اینکه اون حکم قانون بودجه را انجام بدهد در چند دسته اموال رو به فروش گذاشته که فروش سهامش در بانک‌ها هست که اینجا ما لیستش رو داریم. یکی در پالایشگاه‌ها و تأسیسات پالایشی که دولتی بوده و بعد فروخته می‌شده، یک دسته از این فروش‌ها هست. وقت دسته دیگر فروش سهام در کارخانجات صنعتی هست، مثل صنایع مس، مثل فولاد مبارکه، سایپا، ایران خودرو، سامی که دولت داره، اینا رو بفروشه. و دستگاه دولت و کارشناسان اقتصادی از روزی که این طرح در مجلس مطرح شد با آن مخالفت کردند و گفتند تورم‌زاست. اما مجلس بر به سرانجام رساندن طرحش اصرار دارد. طرحی که قصد دارد علاوه بر یارانه ماهانه برای 60 میلیون نفر کارتی الکترونیکی صادر کند تا هر ماه به آن وجهی واریز شود. 20 میلیون از این 60 میلیون نفر هم سبد کالای رایگان دریافت می کنند و 40 میلیون نفر هم می توانند از فروشگاه های منتخب به نصف قیمت خرید کنند. با این حال مشخص نبود که این هزینه 30,000 میلیارد تومانی چطور قرار است تامین شود. علی ربیعی سخنگوی دولت دلیل دیگر مخالفت دولت را شکل اجرای آن خوانده. ما تو روستا چجوری روستاگر رو باید بیاریم، به فروشگاه های بزرگ بیاریم، به چه شکلی نارو تجمعی که تو فروشگاه هست خود شیوه اجراست که کار رو با سختی مواجه میکنه. با همین دلایل بود که شورای نگهبانی مصوبه را رد کرد. اما نمایندگان امروز با اسم بردن از چند شرکت دولتی میگویند منابع را مشخص کردند. بیش از همه محمد باقر قالیباف رئیس مجلس به دنبال نهایی شدن طرح اعطای یارانه کالاهای اساسی است. اقدامی که منتقدان آقای قالیباف میگویند هدفش از به نتیجه رساندن آن رسیدن به اینجاست. ساختمان ریاست جمهوری در پاستور. و از روزی که به ریاست مجلس رسیده عملکرد اقتصادی دولت را زیر سوال برده. تصمیمات ما در حوزه مسکن، بورس، کالاهای اساسی، گمرک، سیاست‌های پولی و بانکی، نظام بودجه ریزی، اختصاص ارز ترجیحی، سوداگری در بازارهای ارز و طلا و خودرو، بی تفاوتی نسبت به گرانی ها و رها کردن بازار و بی توجهی به تولید ملی، به پاستور، بهارستان و باب همایون و میرداماد ارتباط دارد، نه به جورجیا و میشیگان و آروزینا. موضعی که اعضای دولت میگویند شعاری است. بودجه چوب ادب سیاستمدارانه، خصوصا سیاستمدارانی که شعار میدن. بودجه همه رو ادب میکنه، همه رو میاره سر خط. کارشناسان اقتصادی میگویند در میانه اختلاف نظر دولت و مجلس بر سر اجرای طرح‌هایی که رنگ و بوی مجادله های سیاسی گرفته، این مردم هستند که بیش از همه بار فشارهای ناشی از تحریم و شیوع بیماری کرونا را به دوش میکشند. فرنوش امیرشاهی، بی بی سی. اکبر طبری از محکومان پرونده فساد مالی در قوه قضاییه ایران در نامه‌ای از زندان نوشته که یک سال و نیم پیش 50 مامور امنیتی او را در خانه صادق آملی لاریجانی رئیس سابق دستگاه قضا بازداشت کردند. در این نامه که در روزنامه شرق منتشر شده، طبری مدعی شده که اطلاعات سپاه هیچ سندی حاکی از فساد مالی او ارائه نکرده. آقای طبری معاون اجرایی حوزه ریاست قوه قضاییه در دوران ریاست صادق لاریجانی بود، اما در رسیدگی به پرونده او هیچ نامی از آقای لاریجانی برده نشده. رضا علیجانی تحلیلگر مسائل سیاسی ایران از پاریس با ما هستند. آقای علیجانی، چه مفهومی داره این صحبت آقای طبری که میگه که
در خانه آقای آمالی لاریجانی بوده، 50 نفر ریختن اونجا، ایشون رو دستگیر کردن و حتی با محافظان آقای لاریجانی هم درگیر شدن. با سلام، ابتدا بذارید من اظهار تعجب بکنم. هرچند تعریفی که آقای لاریجانی از بازداشتش میکنه شبیه درگیری باندهای مافیایی در ایتالیا، آقای تبری شبیه درگیری باندهای مافیایی در ایتالیاست، ولی ایشون که 20 سال معاون دو تا رئیس قوه قضاییه بوده اظهار تعجب میکنه از این شیوه ها، یا میگه من نصف شب بردن مثلا دو الف و اینها. خب این هزاران زندانی و متهم فعال سیاسی و مدنی که این نامه رو میخونن، خب همشون همین تجارب رو داشتن. من خودم هم سال 79 در این ساعت بازجویی شدم، هم سال 88 یه روز بعد از انتخابات تو همین ساعت و همین دو الف منتقل شدم و هزاران نفر مثل من. اما اون چیزی که از این نامه برمیاد از یه طرف حسابگریه، از یه طرف طلبکاری و پررویه. ایشون مدعی است که من هیچ پاک دست هستم، من همیشه پرونده هم سفید بوده، سر سوزنی خطا نکردم. حالا من وارد محتوای پرونده نمیشم، ولی در متن دادگاهی ایشون صدها نکته مطرح شد، ولی ایشون همون پروتکلی رو که در متن دادگاه به کار برد تو همین نامش هم به کار برده، یه پروتکل مورد توافق گویی بین بازجو و متهم، که در سن ما تو اتاقای بازجویی که نیستیم نمیدونیم. قطعا کسی که 20 سال رئیسش آقای لاریجانی بوده، آقای شاهرودی بوده، حتما اسامی اونها مطرح شده، پرونده 63 تا حساب مطرح شده و پرونده فسادی که پیرامون آقای شاهرودی و فرزندانش بوده، ولی ما در صحنه علنی اصلا نمیبینیم. در این نامه هم ایشون با احتیاط تمام کنار و یه جمله که حالا بلاز ویراستاری هم غلطه میگه، اگر اسم من به عنوان قربانی مبارزه با فساد درون قوه مطرح نبود، هر اسم دیگه ای بود تبرئه می شد. این جمله یعنی چی؟ یعنی اگر کسی قراره قربانی بشه که خب چه شما باشید چه کسی، یه قربانی خواهد شد، اما اگه به جای من کسی دیگه بود، یعنی در واقع با ایما و اشاره میخواد بگه چون من منتسب به آقای لاریجانی بودم، همونجور که ریختن تو خونه ایشون منو بازداشت کردن، با من به گونه دیگری برخورد میشد، و این در واقع میخواد بگه من قربانی یه تصفیه حساب شدم، در حالی که خب این پرونده های فساد رو جمهوری اسلامی عین پرونده قتلای زنجیره‌ای داره مدیریت میکنه، حالا این وسط هم یه باندایی با هم دیگه تصفیه حساب خواهند کرد. خیلی ممنونم ازتون رضا علیجانی، تحلیلگر مسائل سیاسی ایران. نگاهی بکنیم به سرخط خبرهای مهم روز. در آستانه اعمال محدودیت‌های تازه کرونا در ایران، وزیر بهداشت هشدار داده که اگر در دو هفته آینده غفلت شود، آمار مرگ و میر روزانه از 1000 نفر خواهد گذشت. اکبر تبری محکوم ردیف اول پرونده فساد در قوه قضاییه ایران میگوید که یک گروه 50 نفری او را در خانه صادق لاریجانی بازداشت کردند. در ادامه برنامه، تابو شکنی زنان در ولایت فاریاب افغانستان با نشستن پشت فرمان. ینس استولتنبرگ دبیر کل ناتو هشدار داده که خروج ناهماهنگ و شتاب زده نیروهای آمریکا از افغانستان میتواند هزینه گزافی داشته باشد. دولت افغانستان اما معتقد است که در صورت خروج سربازان خارجی، نیروهای امنیتیش به طور مستقل توانایی دفاع از این کشور را خواهند داشت. صدیقه صدیقی سخنگوی ریاست جمهوری امروز گفته که 80% عملیات نظامی در افغانستان را نیروهای دولت اجرا می‌کنند. او اما افزوده که تداوم همکاری‌های مالی و سیاسی جامعه جهانی برای کابل اهمیت زیادی دارد. میرزا محمد یارمن معاون پیشین وزارت داخلی افغانستان از کابل با ماست. آقای یارمن، چقدر این هشدار آقای استولتنبرگ جدیه؟ اونا در نتیجه یک تحلیل دقیقی حرف را گفتن. خب خروج غیر مسئولانه نیروهای امریکایی و ناتو از افغانستان در یک مرحله خیلی سراشیبی را و ما سردچار میکنه که مشکلات جدی خود داشتیم از قبیل کمک های هوایی و می ترتیب قوت های کمک های توپچی و کشف الکترونیکی. این مسائل برای ما مشکل خواهد بود، اما در دراز مدت نیروهایی که فعلا مخالف سیاسی هستند، اینا پس دوباره متحد میشن و وضعیت تحت کنترل قرار میگیره. منتها
یک بیسر و سامانی ایجاد میشه. این که آقای استولتنبرگ گفته که ممکنه که افغانستان دوباره به مرکزی برای اونچه که او تروریست ها خونده تبدیل بشه، این که دوباره داعش سر برمیاره از افغانستان اگر که این نیروها خارج بشن، این نگرانی رو به نظر نمیرسه که دولت افغانستان داشته باشه. آقای صدیق صدیقی گفته که بیشتر کارهای دفاعی رو خود نیروهای افغان دارن انجام میدن. ما در برابر یک جنگ نیابتی 19 ساله قرار داریم. در این 19 سال با وجودی که جامعه جهانی در افغانستان حضور داشته، وضعیت به شکل درست کنترل نشده. افغانستان نه که نفوذ و حاکمیت و قلمرو خود را در اختیار خود داشته باشه، نیروهای نیابتی آمدن بسا شهرها را اشغال کردن، در کلان شهرها حمله کردن. نیروهای داعش یا نیروهای خارجی یا القاعده هستند یا داعش هستند، تحت هر نامی که اینا به عنوان نیابتی ساخته شدند در افغانستان قوی حضور دارند. به همین ترتیب نیروهای طالبان به شکل گسترده وجود داره و حضور داره. این درست است که نیروهای دفاعی و امنیتی افغانستان در یک جنگ فرسایشی 19 ساله با یا مصروف بودند، آبدیده شدند، تجارب دارند، مورال دارند، شهامت دارند، اما مشکلات بسیار جدی از لحاظ تجهیزاتی، از لحاظ قوای هوایی، از لحاظ مسائل مختلفه وجود داره و همچنان اختلافات سیاسی که در افغانستان بین سیاسیون افغانستان وجود داره، تبعاتی از این بالای نیروی امنیتی اثر میگذاره. اما در دراز مدت نیروها و جمع مخالفین سیاسی با هم متحد میشن که در برابر یک کسی قرار میگیرن که کلی از یارا میکشه. متشکرم. میرزا محمد یارمن، معاون پیشین وزارت داخلی افغانستان از کابل با ما. همچنان در افغانستان مجلس نمایندگان در دومین روز متوالی برنامه‌های وزیران پیشنهادی رئیس جمهوری را بررسی می‌کند. اسدالله خالد نامزد وزارت دفاع، فضل احمد معنوی نامزد وزارت عدلیه و عباس بصیر نامزد وزارت آموزش عالی امروز در جلسه عمومی مجلس حاضر شدند و با تشریح برنامه‌هایشان سعی کردند حمایت نمایندگان را برای گرفتن رأی اعتماد جلب کنند. دیروز هم سه نامزد وزارت خارجه، داخله و مالیه برنامه‌هایشان را به مجلس ارائه کردند. داستانی یونان یک شهروند افغانستان را به اتهام غفلت و به خطر انداختن جان فرزندش محاکمه می کند. پسر 6 ساله این مرد هنگام عبور از آبهای ترکیه به یونان در دریا غرق شده. قایق حامل این پناهجوی افغان و 25 مهاجر دیگر هفته قبل نزدیک جزیره ساموس یونان واژگون شد. نخست وزیر اتیوپی گفته عملیات نظامی در استان تیگرای در شمال این کشور به مراحل آخر خود رسیده. او گفته مهلتی که به گروه‌های مسلح تیگرای داده بود تمام شده و عملیات نهایی را مطابق قانون آغاز می‌کند. از دو هفته پیش که درگیری‌ها در این منطقه شروع شد، صدها نفر جانشان را از دست داده و حدود 25,000 نفر هم به سودان گریختند. تحقیقات بی بی سی نشان داده که در هند زنان کارگری که در کارخانه‌های متعلق به بعضی از برندهای آمریکایی و اروپایی کار می‌کنند با تهدید وادار به کار سخت و طولانی می‌شوند. گفته شده در بعضی از این کارخانه‌ها به کارگران اجازه آب خوردن یا رفتن به دستشویی هم داده نمی‌شود. شرکت آمریکایی رف لورن که از جمله این برندهاست گفته که در این باره تحقیق می‌کند و سوپرمارکت‌های بریتانیایی تسکو، سینزبری و مارکس اند اسپنسر هم گفتند که برای رفع این مشکلات فوراً اقدام می‌کنند. برای اولین بار در ولایت فاریاب افغانستان 30 زن گواهینامه رانندگی گرفتند. ریاست امور زنان فاریاب با همکاری ریاست ترافیک این ولایت زمینه آموزش را برای زنان در شهر میمنه فراهم کرده. رانندگی زنان در بعضی نقاط افغانستان هنوز از سوی جامعه پذیرفته نشده و در ولایتی مثل فاریاب که گروه‌های بنیادگرا در آن حضور دارند، زنان کمتر پشت فرمان دیده می‌شوند. نسرین نوا گزارش می‌دهد. شروع یک حرکت تازه. زنان دست به فرمان در خیابان‌های میمنه مرکز فاریاب، شهری که به دلیل سنت‌های دست و پاگیر هنوز برای رانندگی زنان آماده نیست.
اما حالا شماری با قبول خطر و محدودیت های اجتماعی پا به این راه گذاشتند. ای خود به نحوه یک دستاورد است و میمانم مسئله پذیرش رانندگی خانما در سطح شهر این طبیعتاً زمان کار داره، یک دفعگی به یک روز نمیشه که کل ذهنیت ها را برشان بقبولانیم که ما حتما درایو میکنیم و شما ای را بپذیریم. معلومدار است که اونا عادت میکنن با این مسئله. در جامعه سنتی که کار و رانندگی زنان خیلی پسندیده نیست، حضور راننده های زن به نوعی اما کمک کننده است. اگر یک درایور در ملی بس ما داشته باشیم مثلا در انتقال محصلان یا کسایی که مثلا خانم ها در دفاتر میره یا مثلا یک تاکسی که از خانم باشه، بسیار زیاد خانواده اعتماد میکنه برامو خانم تاکسیران یا کسی که درایو میکنه انتقال میده، سهولت ایجاد میکنه. ریاست امور زنان میگوید این دروازه همیشه به روی علاقمندان باز است. اصلا قید شرط وجود ندارد که این 60 نفر تکمیل شد دیگه ما پذیرش نداشته باشیم. تا آخرین نفر که خواهر ما بیاید در ریاست امور زنان ثبت نام بکنن، آمریت محترم ترافیک در خدمت هستند. تا کنون 30 زن در این شهر پس از آموزش سند رانندگی دریافت کردند، در حالی که تا همین یک ماه قبل تنها یک زن در تمام شهر پشت فرمان می نشست. به باور بسیاری در شهری که چند روز قبل زنی باردار در یک جاده در مقابل چشمان کودکش از سوی افراد مسلح ناشناس تیرباران شد، چنین تصویری امید بخش است. زنان در 19 سال گذشته آزادی های بیشتری را برای خود رقم زدند، اما حالا بسیاری از این دستاوردها دستخوش تغییرات در نتیجه مذاکرات است. مذاکرات با گروهی که در زمان حاکمیتش فقط یک جا برای زن قائل بود، چهاردیواری خانه، و حالا در زمان مذاکره برای شراکت در قدرت هم قاطعانه از باورهایش دفاع می کند. نسرین نوا، بی بی سی، کابل. به پایان این بخش خبر میرسیم. مثل همیشه میتونید آخرین خبرها رو از وبسایت ما دنبال کنید، از جمله خبرهای مربوط به وضعیت کرونا در ایران که طبق آمار رسمی در شبان روز گذشته 482 نفر جان خودشون رو از دست دادن. bbcpersian.com آدرس ماست. ممنون که با ما همراه هستید. بمونید با همون تا چند دقیقه دیگه با خلاصه خبرها با شما خواهم بود.